سلام عرض می‌کنم خدمت یکایک شما عزیزان. خیلی خوشحالم که در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما قرار دارم و باعث افتخاره اگر بتونم با وجود این چنل گام مفیدی رو بردارم در زندگی تک تک شما عزیزان. برای دوستان عزیزی که با این ویدیو با چنل ما آشنا میشن، ما در چنل هر هفته موضوعاتی در رابطه با آگاهی بخشی پزشکی، موارد کاربردی بدن، سلامت و سبک زندگی سالم خواهیم داشت. بنابراین اگر این موضوعات میتونه براتون مفید واقع بشه یا به این موضوعات علاقه‌مند هستید و یا حتی به موارد پزشکی و یا اطلاعات پزشکی احتیاج دارید، حتما چنل ما رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم در حالت آل قرار بدید تا به محض انتشار ویدیوی جدید مطلع بشید. اما موضوعی که امروز برای شما عزیزان انتخاب کردم برای اینکه توضیح بدم خدمتتون، یه موضوعی هست که همه ما به جرئت در طول روز با اون سر و کار داریم. عده‌ایمون جدی میگیریم، عده‌ایمون برامون مهم نیست، عده‌ای باهاش میسازیم و خب اومدیم ببینیم که چه باید کرد و راه درست چیه، کدومی که از این کارها درسته، آیا باش بسازیم، آیا به فکر درمانش باشیم. موضوع خستگی و بیحالی. خب خستگی در وسط روز کاری یکی از مشکلات شایعی هست که همه ما باهاش مواجه میشیم. بدتر از این که نمیدونیم چرا همیشه این حالت خستگی و کسالت رو درون خودمون داریم و این ممکنه که مشکلات در حقیقت زیادی رو در زندگی هر فرد به وجود بیاره. حتی ممکنه در زندگی بعضی از افراد نامحسوس باشه، یعنی خب این خستگی رو دارن، این کسالت رو دارن، ولیکن خب بهش فکر نمی کنن یا توجه نمی کنن، حسش نمی کنن و این باعث به وجود اومدن مشکلات خیلی زیادی در زندگی میشه. علل خصوص حتی میتونه در روابط اجتماعی فرد هم تأثیر بذاره، چرا که افرادی که این حال رو درک نمی کنن یا اون فرد رو درک نمی کنن یا نمیدونن چرا اینجوریه، بهش لقب تنبل میدن و میگن تنبلی. ولی خب در خیلی از افراد واقعا اینطور نیست و علل بسیار متفاوتی میتونه داشته باشه که امروز اومدم خدمت شما عزیزان شرح بدم تک تک علل و دلایل به وجود اومدن خستگی و راهکار ارائه بکنم براش. پس حتما تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. وقتی انرژی لازم برای انجام کارهای روزمره رو ندارید و یا احساس بیرمقی میکنید، دچار بیماری خستگی و بیحالی هستید. تشخیص خستگی و بیحالی بسیار سخته، چرا که یک نشانه بسیار مبهم و نامحسوسیه که ممکنه به 3 صورت در ما رخ بده: خستگی فیزیکی، خستگی احساسی، خستگی به عنوان بیماری به صورت مستقیم و یا خستگی به صورت نشانه یک بیماری. چون خیلی از بیماری ها یکی از علائمشون خستگی و بیحالی، ولی خود خستگی و بیحالی هم یک بیماری. بنابراین تشخیص خستگی و بیحالی سخت هست. خب بسیاری از ما ممکنه در طول روز دچار خستگی و بیحالی بشیم اما به اون بی‌توجه باشیم. این خستگی و بیحالی میتونه ناشی از خواب ناکافی و یا کار زیاد باشه و یا حتی یک بیماری جسمی و روحی. خستگی و بیحالی همچنین ممکنه به دلیل استرس و اضطراب زیاد هم به وجود بیاد که در ادامه توضیح خواهم داد به چه صورت. اگر خستگی به علت ناکافی بودن خواب یا کار زیاد باشه، با یک استراحت ساده رفع میشه. اما اگر خستگی فراتر از این باشه و علل پزشکی داشته باشه و به دلیل برخی از بیماری ها به وجود بیاد، دیگه به این سادگی قابل رفع نیست. مشکلات تیروئید، کمخونی، مشکلات کبدی کلیوی، مشکلات قلبی میتونن باعث به وجود اومدن خستگی و بیحالی در شما بشن. همچنین خستگی به علت افسردگی و قند خون پایین هم به وجود میاد. این نکته حائز اهمیته که اگر زیاد به خستگی مبتلا میشید در طول روز،
از شکلات گاهی استفاده بکنید، علل خصوص شکلات تلخ. شکلات به دلیل افزایش سروتونین و اندروفین در بدن شما میتونن به مبارزه با خستگی و بیحالی کمک بکنن. حالا سروتونین و اندروفین چیان؟ در سیستم آدرنال بدن که با کورتیزول مقابله میکنه. قبلا راجع به کورتیزول توضیحات سربسته‌ای رو خدمت شما دادم. اونجایی که به شما عرض کردم افسردگی و اضطراب میتونه باعث به وجود اومدن خستگی های حتی گاهی کاذب بشه، وجود هورمون کورتیزول که به دلیل اضطراب به وجود میاد یا به دلایل دیگه، مثلا حتی شما زمانی که از خواب بیدار میشید میزان کورتیزول بدن شما در بالاترین سطح ممکن قرار داره و بعد رفته رفته در طول روز این کاهش پیدا میکنه. اما بعضی ها با استرس دوباره میزان این کورتیزول رو میبرن بالا. حالا سروتونین و اندروفین میتونه به سیستم آدرنال که مبارزه میکنه با کورتیزول کمک بکنه و میزان کورتیزول بدن رو بیاره پایین. کورتیزول همونجوری که گفتم مخرب عملکرد عضلات و مخرب عملکرد ذهن، بنابراین شما احساس خستگی و خواب‌آلودگی رو وقتی کورتیزول در بدنتون دارای سطح بالایی همزمان تجربه خواهید کرد. اما راهکارهای مبارزه با خستگی و بیحالی چیا هستن؟ اولا که اگر خستگی و بیحالی شما به صورت مداوم ادامه پیدا کرد و این راهکارهایی که خدمتتون عرض کردم ما انجام دادید اما همچنان تجربه کردید این خستگی رو، باید چکاپ کامل بشید و از وجود یک بیماری و یا عدم وجود یک بیماری در بدنتون مطمئن بشید تا بفهمیم ریشه این خستگی از کجا میاد. همونجور که گفتم ممکنه گاهی به دلایل افسردگی و بیماری‌های روانی به وجود بیاد که خب اون در حیطه تخصص یک روانپزشک است. قطعا بالا بردن فعالیت فیزیکی اولین راهکار برای مبارزه با خستگی و بیحالی. بسیاری از ما زمانی که خسته میشیم، زمانی که احساس خستگی میکنیم، سعی میکنیم یه چرت بزنیم تا این خستگی رو از بین ببریم و سرحال بشیم. اما شاید خیلی هامون این رو تجربه کرده باشیم که زمانی که این کار رو میکنید و چرت میزنید، بعد از اینکه از خواب بیدار میشید نه تنها خستگی و بیحالی شما خوب نشده، بلکه انگار تمام انرژی بدنتون خالی شده و خسته تر از قبل از خوابتون حتی هستید. بنابراین زمانی که احساس خستگی میکنید، زمانی که احساس کسالت میکنید، حتما بلند بشید، راه برید، هوای تازه بخورید و خودتون رو از هوای تازه خوردن محروم نکنید. اینکه شما بلند بشید و در معرض یک هوای تازه قرار بگیرید میتونه به افزایش اندروفین در بدنتون همونجوری که گفتم کمک بکنه و باعث کاهش کورتیزولتون بشه و به صورت یک باره شاهد این باشیم که با یک هواخوری ساده شما دیگه احساس کسالت و خستگی نداشته باشید. بنابراین اگر احساس خستگی و کسالت کردید نخوابید، فعالیت کنید، راه برید در هوای تازه و حتی اگر میتونید بدوید یکم و خودتون شاهد خواهید بود که این خستگی به طور معجزه‌آسایی از بین میره، چون در معرض هوای تازه قرار گرفتن میتونه اندروفین رو افزایش بده، دویدن و عرق کردن میتونه تعادل الکترولیتی در بدنتون ایجاد بکنه و باعث بشه شما دیگه احساس خستگی نداشته باشید. حالا در ادامه اشاره خواهم کرد تعادل الکترولیتی بدن که فشار خون هم باش مرتبط است و من توضیح داده بودم در این رابطه که اگر ندیدید ویدیو در مربوط به فشار خون رو براتون در قسمت کارت ها میذارم، حتما نگاه بکنید. تعادل الکترولیتی برای افزایش سطح عملکرد عضلات بسیار مفید هستند. بنابراین سعی کنید اولین کاری که میکنید در زمان احساس خستگی یه فعالیت سبک مثل راه رفتن در هوای آزاد باشه. خب راه حل بعدی که میخوام به شما عزیزان بگم شاید براتون عجیب باشه، نوشیدن آب سیب زمینی. که حالا اول بگم که چه خواصی داره سیب زمینی. سیب زمینی سرشار از مواد معدنی، کربوهیدرات‌های مفید و همچنین پتاسیم هست. منیزیم و پتاسیم رو بدن به خودی خود نمیتونه تولید بکنه و شما باید اون رو از منابع خارجی دریافت بکنید. یکی از بهترین این منابع سیب زمینی هست که در کنار یک مکمل منیزیم
میتونه معجزه بکنه. نوشیدن آب سیب زمینی به چه صورت باید باشه؟ حالا اگر میتونید خود سیب زمینی رو آبش رو بگیرید و مستقیما نوش جان کنید، شاید برای بعضی خورده سخت باشه. اگر براتون این سخت هست میتونید 2 تکه از سیب زمینی رو حتی بدون نیاز به اینکه پوستش رو بگیرید داخل 1 لیوان آب قرار بدید و از 1 شب تا صبح درون یخچال قرار بدید و روزانه بین 2 تا 3 بار از این آب سیب زمینی نوش جان کنید و افزایش انرژی رو در خودتون شاهد باشید. پتاسیم همراه با منیزیم همونجوری که گفتم یک الکترولیتی رو ایجاد میکنن که باعث عملکرد درست سلول ها و از بین رفتن خستگی و عملکرد بهتر عضلات میشه. اما راه حل بعدی خوردن میوه های قرمز رنگ. از میان میوه ها اون دسته از میوه‌جاتی که دارای رنگ قرمز هستن دارای خواص بسیار بسیار زیادی هستن که میتونن برای افزایش عملکرد صحیح قلب و مغز بسیار مفید باشن. یکی از این میوه ها آلو هست که سرشار از ویتامین های A و B و C و همچنین دارای آهن و کاروتن و همچنین دارای فسفر، کلسیم، پتاسیم و انواع پروتئین های مفیده. پس حتما از خوردن میوه های قرمز رنگ علل خصوص آلو غافل نشید. خوردن شکلات تلخ، همونجوری که اشاره کردیم، شکلات تلخ سروتونین و اندروفین رو در بدن شما افزایش میده و باعث احساس سرخوشی در شما میشه. همچنین اندروفین برای داشتن خلق و خوی بهتر، عصبی نبودن، کسل نبودن بسیار بسیار مفیده. بنابراین اگر خستگی و کسالتتون همراه با یک خلق و خوی بد هست، حتما شکلات تلخ رو در رژیم غذایی خودتون قرار بدید. و همچنین تقویت گلوبول‌های قرمز. گلوبول‌های قرمز شامل هموگلوبین میشه. خود هموگلوبین در ساختارش شامل آهن میشه که وظیفه اصلی آهن رسوندن اکسیژن به تمام اندام‌های بدن شما هستش. یکی از علل خستگی مفرط درست نرسیدن اکسیژن به اندام‌ها هست. بنابراین پایین بودن سطح هموگلوبین و آهن در بدن شما میتونه یکی از این عوامل باشه. اگر احساس میکنید که به این دلیل دچار خستگی مفرط هستید، ویتامین C رو همراه با مکمل آهن همزمان مصرف بکنید و تاثیرش رو در خودتون مشاهده بکنید. اگر خستگیتون از بین رفت، قطعا به همین دلیل بوده. و همچنین خوردن شیر آب بدن رو تامین میکنه و زمانی که عرق میریزیم همونجوری که گفتم تعادل الکترولیتی در بدن ایجاد میشه. همچنین شیر دارای 2 پروتئین کازئین و پروتئین وی که پروتئین کازئین به صورت طولانی مدت در بدن باقی میمونه و در هنگام خواب به شل شدن عضلات و داشتن یک خواب با کیفیت تر به شما کمک میکنه. راهکار بعدی که میخوام خدمتتون بگم مصرف جنسینگ. جنسینگ شاید معروف ترین گیاه علفی چینیه. جنسینگ اغلب به عنوان گیاه آداپتوژن ازش یاد میشه، به این معنا که میتونه بدن کمک بکنه برای اینکه با استرس مقابله بکنن. حالا به چه صورتی؟ جنسینگ دارای ترکیباتی هست درون خودش که میتونه به سرکوب کردن کورتیزول کمک بکنه. وقتی کورتیزول در بدن شما سرکوب میشه، ناخودآگاه قوای جسمانی شما بالاتر میره و خستگی کمتری رو تجربه خواهید کرد. یکی از بدیهای دیگر کورتیزول اینه که کورتیزول میتونه ملاتونین رو در بدن شما سرکوب کنه. ملاتونین هورمونی هست که باعث خواب با کیفیت شما میشه و در حقیقت خوابی که بدون ملاتونین کافی باشه عملاً از اون دست خوابهایی هستش که شما وقتی میخوابید انرژیتون بالا که نمیره هیچ، کمتر هم میشه. خیلی ها صبح که بیدار میشن احساس نشاط میکنن، عده دیگری احساس خستگی مفرط. این به دلیل کم یا زیاد شدن ملاتونین در بدن شماست. کورتیزول ملاتونین رو سرکوب میکنه و جنسینگ با کورتیزول مبارزه میکنه، بنابراین میتونه بسیار مفید باشه مصرف جنسینگ در این مورد. مصرف مرکبات
به دلیل داشتن ویتامین C میتونه به درمان خستگی و بیحالی به شما کمک بکنه. اما از بین تمام مرکبات معروف ترینشون که با خستگی میتونه مبارزه بکنه لیمو ترش است، به خاطر اینکه دارای عناصر شیمیایی هست که با خستگی مبارزه میکنن. برای مصرف لیمو ترش میتونید 1/2 از لیمو ترش رو آبش رو بگیرید و در 1 لیوان آب حل بکنید و این رو 2 وعده در روز مصرف بکنید تا احساس خستگی کمتری در طول روز بکنید. همچنین استحمام مناسب میتونه لاکتیک شدن بدن رو از بین ببره و باعث نشاط و شادابی در شما بشه، به خاطر اینکه خیلی ها بدنشون لاکتیکه میشه، در حقیقت اسید لاکتیک زیر پوست میاد و باعث میشه احساس خستگی و کسالت بکنن. بنابراین استحمام مناسب یکی دیگر از عواملی است که میتونه به شما در درمان خستگی مفرط کمک بکنه. همچنین داشتن روابط جنسی منظم میتونه باعث نشاط و شادابی یک فرد بشه. از اون طرف افراط یا تفریط در این مورد میتونه عامل کسالت و بیحالی باشه. مصرف شیرین بیان که خواصی مشابه با جنسینگ داره و به دلیل داشتن گلیسیزین در ترکیبات خودش میتونه با کورتیزول مبارزه بکنه و شما رو از خستگی مفرط نجات بده. اینها بود راه‌های طبیعی و عملی برای درمان خستگی و بیحالی مفرط. اما اگر علی‌رغم انجام تمام اینها باز هم ادامه دار بود این خستگی در شما، حتما به پزشک مراجعه بکنید، چون همونجوری که گفتم خستگی خودش میتونه یک بیماری باشه یا میتونه نشانه یک بیماری دیگر باشه. بنابراین اگر ادامه پیدا کرد این هشدار بدن شماست برای وجود یک بیماری خدای نکرده در بدن شما. همواره سلامتی خودتون رو جدی بگیرید. هر جا هستید امیدوارم پیروز و سربلند باشید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.